درود و مهر به شما همراهان و عزیزان. خوش اومدین به کانال خودتون. اینجا قراره یک فال حافظ بشنویم، یک پیام از حافظ بشنویم، نه برای پیش بینی آینده، فقط برای اینکه یک لحظه آروم بشیم و یک حرف از دل حافظ بشنویم. اگه سوالی توی دلت هست یا فقط دوست داری با خودت خلوت کنی، نیت کن تا بریم سراغ غزل امروز. خب اگر آماده ای بشنویم غزل 36 از لسان و غیب حافظ شیرازی. تا سر زلف تو در دست نسیم افتاده است، دل سودا زده از قصه دو نیم افتاده است. چشم جادوی تو خود عین سواد سحر است، لیکن این هست که این نسخه سقیم افتاده است. در خم زلف تو آن خال سیه دانی چیست؟ نقطه دوده که در حلقه جیم افتاده است. زلف مشکین تو در گلشن فردوس عذار چیست؟ طاووس که در باغ نعیم افتاده است. دل من در هوس روی تو ای مونس جان، خاک راهی است که در دست نسیم افتاده است. همچو گرد این تن خاکی نتواند برخاست از سر کوی تو زان رو که عظیم افتاده است. سایه قد تو بر قالبم ای ایستادم، عکس روحی است که بر عزم رمیم افتاده است. آنکه جز کعب مقامش نبود از یاد لبت، بر در میکده دیدم که مقیم افتاده است. حافظ گم شده را با غمت یار عزیز، اتحادی است که در عهد قدیم افتاده است. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این 9 بیتی غزل 36 از حافظ. ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه نشون و شهودی برامون داره. در ابتدا اینو بگم که غزل 36 حافظ یکی از اون غزل‌های عاشقونه است، بدون اون همه اشاره های عارفانه و کنایه و ابهامی که معمولا توی کار حافظ هست. به گفته حافظ شناسا این غزل رو وقتی جوون بوده سروده. توی این غزل زیبایی های یار به خصوص چشم ها، زلف، رخ و خالش رو به خوبی توصیف کرده. توی بیت اوله که میگه تا سر زلف تو در دست نسیم افتاده است، دل سودا زده از قصه دو نیم افتاده است. حافظ میگه وقتی زلف یار با نسیم شروع به بازی کردن میکنه، دل عاشق از شدت عشق و دلتنگی دو نیم میشه. یعنی حتی یک حرکت ساده یار، دیگه چی از این ساده تر که مو در باد شروع به رقص کنه، میگه حتی چنین چیز ساده ای حس و حال عاشق رو کاملا تغییر میده. دلش دیگه دست خودش نیست، انگار از شدت هیجان و شور دو نیم شده. حافظ داره اون حس دلسوختگی و عاشقی جوونا رو نشون میده. یه جور ترکیب لطافت و هیجان همزمان توی عشق رو داریم میبینیم توی این بیت. چشم جادوی تو خود عین سواد سحر است، لیکن این هست که این نسخه سقیم افتاده. اینجا داره از چشم یار تعریف میکنه. توی بیت اول صحبت از زلف و باد بود، صحبت از چشم اینجا و میگه چشماش جادو دارن مثل یک طلسم قوی، اما در عین حال این جادو یه جور دردسر هم به همراهش داره و عاشق رو بیمار میکنه. یعنی زیبایی یار هم لذت میده، هم آدمو توی مخمسه میندازه. مخمسه ای که حتما تجربه کردی، ذهن
دیگه توی لحظه نمیتونه سیر بکنه، میره با یار میره و شروع به تصویر سازی میکنه، مثل یک معجون شیرین که یه ذره تلخی هم داره. حافظ با شوخ طبعی لطیفش میگه زیبایی تو دل منو خراب کرده و نمیتونم دل بکنم با اینکه آگاه هستم نسبت به چنین دردی. در خم زلف تو آن خال سیاه دانی چیست؟ نقطه دوده که در حلقه جیم افتاده است. این بیت سومه. زلف و گفت، چشم و گفت، نوبت به خال روی یار رسیده. همون نقطه سیاه روی صورتش که خیلی جذابه. میگه نمیدونم چرا این خال اینقدر دلبرانه است، مثل یک نشونه جادویی توی صورت یار. این خال درست مثل یک نقطه است، مرکز توجه عاشق و کامل به سمت خودش جلب میکنه. حافظ داره جزئیات زیبایی یار رو با دقت نگاه میکنه و از جذابیتش شگفت زده است. این بیت همونقدر که عاشقانه است، همونقدر هم خوشگل و لطیف داره روی زیبایی‌های یار، یعنی داره اون نکات رو داره میگه اگر میبینی من گرفتارم، ببین درد من اینه، چنین زلفی، چنین چشمی، چنین خالی، اینه که منو گرفتار کرده. زلف مشکین تو در گلشن فردوس عذار چیست؟ طاووس که در باغ نعیم افتاده است. زلف یار مثل یک بوستان پر از گل و زیباییه. میگه وقتی زلفش انقدر خوشگل و دلرباست، دیگه طاووس هم توی باغ نعیم و بهش کم میاره و دیگه نمیتونه عرض اندام کنه، دیگه توجه ها رو جلب نمیکنه. داره میگه زیبایی یار از هر چیز دیگه فراتر و بیرقیبه. این بیت پر از تحسین و تعجب، انگار حافظ با چشم دلش داره نگاه میکنه. یک حس شاهکار طبیعی و بی‌نقص بودن و زیبایی یار رو داره منتقل میکنه. چنین دیدی به معشوق خودش داره. دل من در هوس روی تو ای مونس جان، خاک راهی است که در دست نسیم افتاده است. دل من پر از هوس دیدن روی توه، همدم و مونس من. میگه دلش مثل خاکیه که روی زمین ریخته، کاملا دست نسیمه و هر لحظه جابجا میشه. گردبادو دیدی خاکو از روی زمین بلند میکنه، جابجا میکنه. این یعنی دل عاشق کاملا تحت تاثیر یاره، نه خودش میتونه کنترلش کنه نه هیچ چیز دیگه ای. حرف از تسلیم کامل در برابر معشوقه، یک حس لطیف و فروتنانه و عشق مطلق رو داره نشون میده. همچو گرد این تن خاکی نتواند برخاست، از سر کوی تو زان رو که عظیم افتاده است. حافظ میگه من مثل یک ذره گرد و خاک معمولی هستم و نمیتونم از کوی تو جدا بشم. یعنی عظمت یار اونقدر بالاست که آدم معمولی مثل من حتی فکر کردن به دور بودنش هم سخته. عشق و حضور یار باعث شده که حافظ خودش رو کوچیک و خالی حس کنه. حالا عشق یار برای دل یه جور سنگینی و در عین حال هیجان هم داره. این بیت ترکیبی از فروتنی و شدت عشق واقعیه. سایه قد تو بر قالبم ای ایسادم، عکس روحی است که بر عزم رمیم افتاده است. میگه وقتی قد یار روی من سایه میندازه، انگار روحش روی جسم من اثر گذاشته. یعنی حضور یار انقدر عمیقه و با معنیه که همه ی وجود عاشق رو تحت تاثیر قرار میده. دیگه چقدر قابل لمسه، قابل درکه، چقدر تجربه کردیم، چقدر میتونه من و تو رو به فکر فرو ببره. اون جنسی که داره میگه وقتی هست من هستم، وقتی هست من معنا پیدا میکنم. حافظ داره زیبایی و جذابیت یار رو با یک حس روحانی و تاثیرگذار ترکیب داره میکنه. میگه عشق فقط ظاهر نیست، حتی
روی روح آدم هم اثر میذاره. و این بیت چقدر پر از عمق و حس لطیف عاشقانه است. آنکه جز کعبه مقامش نبود، از یاد لبت بر در میکده دیدم که مقیم افتاده است. حافظ میگه اون کسی که مقامش فقط بالای کعبه بود، حالا با یاد لب یار افتاده پیش میکده. چیه داستان؟ چجوری شده؟ اون کسی که همیشه ذکر میگفته، حالا به خاطر یک یار جلو در میکده اقامت داره، مقیم شده. یعنی جذبه و عشق یار آدمای با مقام و بالا مرتبه رو هم میتونه به خودش جذب کنه. با این کار حافظ قدرت عشق و جذابیت یار رو داره نشون میده. یه جور طنز لطیفه که عشق میتونه آدمای مقدس رو هم به خودش بکشونه. حس بازی و نفوذ عشق همه جا هست و این اصلا به مقام و منزلت و شأن و شخصیت هیچ ارتباطی نداره. قدرت عشقه. و در بیت آخره که میگه حافظ گم شده را با غمت ای یار عزیز، اتحادی است که در عهد قدیم افتاده است. میگه من گم شدم، با غم تو و عشقت یک اتحاد عمیق و قدیمی دارم. یعنی حسش نسبت به یار چیزی فراتر از زمان و مکانه. یه جور وصل قدیمی و روحانی. انگار قبل از تولدم با یار پیوند داشته. این بیت حس تداوم عشق و ارتباط عمیق روحی رو نشون میده. در واقع حافظ عشق واقعی و پایدار رو با همین بیت جمع‌بندی میکنه. بریم ببینیم پیام کلی این غزل چیه برای امروز من و تو. این فال سراغ عشق و دلباختگی میره و بیشتر روی جذابیت و زیبایی معشوق تمرکز داره، نه روی کنایه یا حرفای پیچیده و عرفانی. حافظ توی این غزل داره به ما میگه که وقتی عاشق واقعی میشی، زیبایی، نگاه، لبخند و حتی خال یار میتونه قلبتو کامل تسخیر کنه و همه وجودتو درگیر کنه. پیام اصلی غزل اینه که عشق واقعی یک قدرت عجیب داره، یه حس و حال خاص که نمیشه با منطق یا نصیحت دیگران توضیحش داد. وقتی دل به کسی سپرده میشه، حتی یک حرکت ساده مثل تاب خوردن زلف یار با نسیم میتونه دل عاشق رو از شدت شوق و هیجان دو نیم کنه. حافظ داره به ما یادآوری میکنه که زیبایی و حضور معشوق دل آدم رو میتونه پر از لذت کنه و صد البته آشفته و بیقرار. این پیام میگه وقتی عاشق میشی دیگه همه چیز معمولی برات بی‌معنی میشه. دلتو فقط دنبال یاره، دنبال حس و حال واقعی و تجربه اون زیبایی. گاهی ممکنه حس کنی که همه چیز، حتی وجود دست نسیم و ناز یاره و کنترل زیادی روی خودت نداری. اما این تسلیم بودن همون بخش شیرین و عمیق عشق واقعیه که آدم باید تجربه کنه. در نهایت پیام غزل 36 حافظ اینه که عشق و زیبایی یار یه چیزی فراتر از زمان و مکانه، یک حس پایدار و قدیمیه که آدمو عمیق‌تر میکنه، آدمو زنده تر میکنه و حتی باعث میشه خودت و جهان اطرافت رو بهتر درک کنی. پیام میگه وقتی با عشق واقعی روبرو میشی، همه چیز معمولی و سطحی بی‌معنی میشه و دل فقط دنبال اون حس ناب و واقعیه. و این بود پیام امروز. امیدوارم این پیام یک حس خوب بهت داده باشه و یک لحظه کوتاه آرومت کرده باشه و یادمون باشه که پیام حافظ بیشتر از این که جواب بده قراره دل
آدم رو روشن کنه و یک راهنمایی کوچیک برای فکر و حس خوب باشه. پس یک نفس عمیق بکش، با دلت صادق باش و بذار هر چی قراره اتفاق بیفته سر وقت خودش اتفاق بیفته. ممنونم که تا آخر همراه من بودی. مراقب قلبت باش و همیشه یه ذره عشق و امید و کنار خودت نگه دار. پوینده باشی و پایدار.